کسانی که حرمت خدا را نگاه داشتند در بهشت‌ها و نعمت‌ها غرقند و از آنچه پروردگارشان عطایشان کرده خوشحالند و پروردگارشان آنها را از عذاب جهنم حفظ می‌نماید. بخورید و بیاخشامید گوارایتان، این نتیجه عملکرد خوبتان است. آنها بر روی تخت‌های کنار هم چیده شده تکیه دادند و حوران بهشتی را به آنها تزویج کرده ایم.